ترکیب ذهنی ما دوستان دو قسمت داره، خودآگاهی و ناخودآگاهی. اکثر اتفاقایی که برای ما داره میفته از فضای ناخودآگاهی ما داره میفته. وارد فضای این ناخودآگاهی خودتون بشین و اینو بیشتر بشناسین، باز کنید این کامپلکس ها رو. ما یه زمانی تو سن 8 سالگی طبیعتاً توان رانندگی کردن، توان دویدن رو نداشتیم. اتفاق اینه خیلی آدما 8 سالگی که نداشتن. پس ببینید خودتون رو بیشتر بشناسید، در پذیرش قرار بگیرید و تغییر بدید. یه آقای هست به اسم فیلیپ پتیت، دو تا برج دوقلویی که تو نیویورک بود و در سال 1974 از این ورش رفت اون ورش. من میگفتم این آدم آخه برای چی باید این کارو بکنه؟ چرا یه آدم جونشو بدون هیچ تنابی، بدون هیچ چیز با به خطر بندازه که بخواد دو تا فاصله دو تا برج رو بره؟ یک تأثیر، یک چیزی که خودش می‌خواسته بکنه، یک چیزی که خودش می‌خواسته بهش برسه. با اون تصویره رو بذارم. دقیقاً اون لحظه که شما دیدید انجام نشده، اگر همون لحظه ذهنیت غیر ممکن داشته باشید، استاپ میشید، جسمتون، ذهنتون فردا به همه من رفتم نشد، دولت شد، پول نداشتم، این شد، این شروع میشه اسکیو.